درود و مهر خدمت شنونده های همیشگی کانال فراز اسکیلز. خیلی خوشحالم که در اپیزود 21 از پلیلیست سفر خودسازی دوباره کنار شما هستیم. این اپیزود توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز تحقیق، ترجمه و تهیه شده. موضوع این اپیزود یک موضوع خیلی حیاتیه: مسیر شغلی. تا حالا به این فکر کردی که شغل شما چقدر از عمرتون رو میگیره؟ یه حساب کتاب سرانگشتی هست که میگه ما حدود 80,000 ساعت از زندگیمون رو سر کار هستیم. 80,000 ساعت. این عدد انقدر بزرگه که نشون میده شغل فقط یک راه برای پول درآوردن نیست، بلکه بخش عظیمی از هویت و زندگی ماست. با این حال خیلی از ماها، شاید حتی خود شما که الان دارین به من گوش میدین، از شغلتون راضی نیستید. احساس سردرگمی میکنید و انگار توی یک جاده مه‌آلود گیر افتادین. سوال اصلی اینه: چرا انقدر در مورد مسیر شغلیمون گیج هستیم و چطور میتونیم راه درست رو پیدا کنیم؟ این اپیزود قرار نیست بهتون فرمول جادویی بده، اما قرار مثل یک نقشه راه قدم به قدم بهتون کمک کنه تا از این سردرگمی خارج بشید و با یک نگاه جدید و کاربردی به آینده شغلیتون فکر کنید. پس با من همراه باشید. یکی از دلایل اصلی سردرگمی ما باورهای قدیمی و اشتباهیه که نسل به نسل به ما منتقل شده و در دنیای امروز دیگه کار نمیکنه. این باورها مثل یک نقشه قدیمی هستن که ما رو به مقصد اشتباهی میرسونن. بذارین صادق باشم، منم سالها با همین باورهای غلط دست و پنجه نرم کردم. اولین و بزرگترین باور اشتباه که احتمالاً هممون شنیدیم اینه که برو دنبال علاقت. این جمله در ظاهر خیلی قشنگه، اما در عمل یکی از گمراه کننده ترین توصیه های تاریخه. چرا؟ چون تحقیقات نشون داده علاقه یه چیزی نیست که پیداش کنیم، بلکه یک چیزیه که با بهتر شدن توی یک کار و دیدن نتیجه مثبتش در ما ساخته میشه. علاقه یک نقطه شروع نیست، یک پاداشه. اما ما با انجام دادن یک کار، بهتر شدن در اون و دیدن نتایجش بهش علاقه‌مند میشیم. نکته مهمتر اینه که ما به شغل‌ها علاقه نداریم، بلکه به فعالیت‌ها علاقه داریم. یک شغل مجموعه ای از کلی فعالیت مختلفه. مثلا ممکنه شما عاشق سفر کردن باشید و فکر کنید شغل بلاگر سفر رویاییه، اما وقتی دقیق‌تر نگاه میکنید میبینید این شغل فقط سفر کردن نیست. شما باید بازاریابی بلد باشید، هر روز محتوا تولید کنید، با اسپانسرها سر و کله بزنید، به هزاران کامنت جواب بدید و همیشه آنلاین باشید. شاید شما فقط اون بخش سفر کردنش رو دوست داشته باشید، نه اون 90% فعالیت های دیگه شو. پس دنبال علاقت برو نقشه درستی نیست. باورهای غلط دیگه هم هستن که دست و پای ما رو بستن. مثلا این که رشته تحصیلیت آینده شغلی تو رو مشخص میکنه، در حالی که امروز دنیا پر از آدمهای موفقیه که در زمینه‌های کاملا غیر مرتبط با رشته دانشگاهیشون کار میکنن. یا اون باور قدیمی که میگه فقط درست رو ادامه بده و مدرک بالاتر بگیر. خیلی‌ها تا مقطع دکترا هم پیش میرن، اما باز هم از شغلشون رضایت ندارن، چون مدرک به تنهایی ضامن خوشحالی نیست. بعضی ها هم با بقیه همراه میشن، میگن ببینن دوستام چی کار میکنم، منم همون کارو میکنم. اینم یک راه مطمئن برای گم شدنه، چون مسیر هر کس منحصر به خودشه. و در نهایت اونایی که فکر میکنن با یک تست شخصیت شناسی همه چیز حل میشه، میرن یه تست میدن و انتظار دارن تست بهشون بگه دقیقاً چی کاره بشن، در حالی که این تست ها فقط ابزارهای کمکی برای خودشناسی هستن، نه یک نسخه قطعی و نهایی برای زندگی شما. این نقشه های قدیمی یک مشکل اساسی دارن:
همشون از بیرون به ما میگن چی کار کنیم. برو دنبال علاقه، برو دنبال مدرک، برو دنبال دوستات. نقشه جدید دقیقاً برعکس از درون خود ما شروع میشه. اولین قدم اینه که بفهمیم قطب نمای درونی ما چی میگه. خب حالا که فهمیدیم نقشه های قدیمی به درد نمیخورن، وقتشه که نقشه جدید خودمون رو بکشیم. اما چطوری؟ طراحی مسیر شغلی یک فرایند خلاقانه است. شما خالق مسیر شغلی خودتون هستین، نه یک دنبال کننده منفعل. این سفر اکتشافی 3 مرحله اصلی داره. بیایید قدم به قدم این سفر رو با هم طی کنیم. مرحله اول، مهمترین و پایه‌ترین مرحله، خودشناسی عمیقه. شما باید بدونید کی هستید. این شناخت فقط محدود به علاقه نیست. 4 جنبه مهم رو باید در خودتون جستجو کنید. اول از همه مهارت‌ها و استعدادها. چه کارهایی رو خوب انجام میدید یا حس میکنید پتانسیلش رو دارید که توش خوب بشید. لازم نیست حتما مهارت خارق‌العاده‌ای باشه. شاید شما در گوش دادن به دیگران یا منظم کردن وسایل عالی باشید. دوم، علایق. اینجا منظورم اون لحظه هایی که غرق کار میشید. سرتون رو که بلند میکنید میبینید 3 ساعت گذشته و شما اصلاً متوجه نشدید. اون کارها انرژی شما رو نمیگیرن، بهتون انرژی میدن. سوم، ارزش ها. چه چیزهایی در زندگی برای شما واقعا مهمه؟ این شاید مهمترین سوال باشه. برای یکی امنیت مالی خیلی مهمه، برای یکی دیگه آزادی و استقلال. یکی دوست داره به دیگران کمک کنه، یکی دیگه دنبال آرامش و دوری از استرسه. ارزش های شما قطب نمای تصمیم گیری های شما هستن. و 4، تیپ شخصیتی. شما در چه محیط هایی راحت تر کار میکنید؟ دوست دارید در یک تیم باشید یا تنهایی کار کنید؟ محیط های ساختار یافته و منظم رو ترجیح میدید یا محیط های خلاق و منعطف؟ جواب دادن به این سوال ها بهتون کمک میکنه بفهمید چه نوع محیط کاری براتون مناسبه. حالا یک تمرین عملی. ازتون میخوام یک قلم و کاغذ بردارید و لیستی از چیزهایی که توش خوب هستین، کارهایی که ازشون لذت میبرید و ارزشهای اصلی زندگیتون رو بنویسید. این لیست اولین قطعه از پازل شماست. حالا میریم سراغ مرحله دوم که شاید بشه گفت قلب تپنده طراحی مسیر شغلیه. تجربه و باز هم تجربه. ببینین ما با فکر کردن و خیال پردازی نمیتونیم شغل مناسب رو پیدا کنیم. باید آستین بالا بزنیم و اون رو در مقیاس کوچک امتحان کنیم. این همون مفهوم یادگیری با انجام دادنه. به این تجربه های کوچک به چشم نمونه های آزمایشی نگاه کنید. شما دارید با کمترین هزینه ایده های شغلی مختلف رو تست میکنید. از این شاخه به اون شاخه پریدن هدفمند نترسید. این کار اگر برای یادگیری و جمع‌آوری اطلاعات باشه فوق‌العاده ارزشمنده. چطوری تجربه کسب کنید؟ میتونید کارآموزی کنید، کارهای داوطلبانه انجام بدید، پروژه های کوچیک بگیرین یا حتی برین با چند نفر متخصص که در حوزه های مورد علاقتون کار میکنن صحبت کنید. سخت‌ترین قسمت ماجرا همینه، نه؟ اینکه تو این مرحله باید مفهوم شکست رو برای خودتون تعریف کنید. هر باری که میفهمید یک مسیر به درد شما نمیخوره، شما شکست نخوردین، بلکه یک پیروزی بزرگ به دست آوردید. شما با قاطعیت یک گزینه رو از روی میز حذف کردید و این یعنی یک قدم بزرگ به سمت شفافیت. این خودش موفقیته. وقتی به اندازه کافی خودتون رو شناختید و چند تا تجربه هم به دست آوردید، میرسیم به مرحله سوم، برنامه ریزی برای قدم بعدی. ببینید، برنامه ریزی شغلی یک نقشه 30 ساله دقیق و غیر قابل تغییر نیست. دنیای امروز ما یک دنیای پر از نوسانه، عدم قطعیت،
پیچیدگی و ابهام. در چنین دنیایی تنها روی کرده منطقی اینه که آگاهانه برای قدم بعدی خودمون تصمیم بگیریم. یک شغل خوب و رضایت بخش 3 ویژگی اصلی داره. اول، کاریه که شما در اون خوب هستید یا پتانسیل خوب شدن رو دارید. دوم، کاریه که به نوعی به دیگران کمک میکنه و برای شما معنا داره. و سوم، کاریه که شرایط حمایتی داره، یعنی محیط کار خوب، همکاران خوب و تعادل بین کار و زندگی. حالا ازتون میخوام به اون لیستی که از خودتون نوشتید و تجربیاتی که کسب کردید نگاه کنید و از خودتون بپرسین منطقی ترین قدم بعدی برای من چیه؟ شاید یادگیری یک مهارت جدیده، شاید یک دوره کارآموزی دیگه است، یا شاید تمرکز بیشتر روی یکی از حوزه‌هایی که تجربه کردید. مهم اینه که فقط قدم بعدی رو مشخص کنید. وقتی قدم بعدیتون رو مشخص کردید، باید بدونید که در دنیای امروز چطور خودتون و کارتون رو به بهترین شکل ارائه بدید. قوانین بازی در دنیای کار مدرن عوض شده. دیگه فقط داشتن مهارت کافی نیست. شما باید خودتون رو به عنوان یک برند ببینید. برند شخصی به زبان ساده یعنی این که دیگران شما رو به چه چیزی میشناسن. وقتی اسم شما میاد چه کلماتی به ذهن آدم ها میرسه. برند شخصی شما مجموعه ای از ارزش ها، مهارت ها و شخصیت شماست. مهمترین اصل در ساختن برند شخصی اصالته، یعنی خودت باشی. آدم‌ها به آدم‌های واقعی اعتماد می‌کنن، نه به نقاب‌ها. تلاش برای شبیه دیگران بودن در بلند مدت شما رو فرسوده می‌کنه و مخاطب هم تفاوت بین اصل و کپی رو به سرعت تشخیص میده. یک نکته کلیدی دیگه انتخاب بین نگاه مأموریت محور و نگاه سودجویانه است. اینجا شما انتخاب میکنید که یک سرباز مزدور باشین که فقط برای پول میجنگه یا یک فرد ارزشمند که برای یک باور میجنگه. آدم سودجو فقط به دنبال منفعت لحظه‌ایه، اما آدم مأموریت محور کارش رو بر اساس یک چرای بزرگ و یک معنای درونی انجام میده. وقتی شما برای کارتون یک ارزش داشته باشید، هم رضایت شغل بیشتری رو تجربه میکنید و هم در بلند مدت به شکل عجیبی موفقیت بیشتری هم به دست میارید. این نگاه مأموریت محور ارتباط مستقیمی با رسالت شخصی شما در زندگی داره. خب اگر بخوایم یک جمع‌بندی سریع از حرفامون داشته باشیم، 4 نکته کلیدی رو گفتیم. اول اینکه باورهای غلط و نقشه‌های قدیمی رو دور بریزید. دوم اینکه با تجربه کردن خودتون مهارت‌ها و ارزش‌هاتون رو بشناسید. سوم اینکه به جای برنامه‌ریزی بلند مدت آگاهانه فقط قدم بعدی رو برنامه‌ریزی کنید. و 4 اینکه در دنیای امروز برای خودتون یک برند شخصی اصیل و مأموریت محور بسازید. یادتون باشه که پیدا کردن مسیر شغلی یک مقصد نیستا، بلکه یک سفر هیجان انگیز و مادام العمره. هیچ وقت برای شروع این سفر یا تغییر مسیر دیر نیست. ازتون میخوام اگر تجربه‌ای در این زمینه دارید یا سوالی ذهنتون رو درگیر کرده، حتما با ما به اشتراک بذارید. صحبت در مورد مسیر شغلی ارتباط خیلی نزدیکی با یکی از موضوع عمیق‌تر، یعنی پیدا کردن معنا و هدف در زندگی داره. برای همین به شدت پیشنهاد میکنم که اپیزود رسالت شخصی رو هم که با همین موضوع مرتبطه گوش بدین. ممنون که تا اینجا همراه بودید. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.